به نام خداوند جان و خرد، سلام و درود دوستانی من. امروز چه خیلی که گفته بودم، ما شروع میکنیم به قرائت شعرهای استاد بزرگ عمر خیام و زیاده از 10 شعری او رو انشاءالله قرائت میکنیم. و اگر من میخواستم که اگر کدومش که برای شما نفهمه باشد یا میخواستید که همون شعر رو با هم تحلیل کنیم، شما میتونید یکم مصرعی همین شعر رو نویسید در پایان این نوار در کامنت و در زیر اون لایک رو پخش کنید و اون دوستایی که نیز میخواهند که همین شعر تحلیل شود، اونها هم میتونن همین شعر رو انتخاب کنند و به آن لایک گذارند. یا اینکه مثال اگر شما خواهید دیگر شعر رو تحلیل کنید، نقطه نظری شعر خودتون رو نویسید، یعنی که دیگر شعری قرائت شده رو نویسید و آن رو با هم تحلیل میکنیم، یعنی که کدام شعری که از همین شعرهایی که قرائت شد بسیارتر اگر لایک رو جمع کند، یعنی که بهای مثبت رو جمع کند، ما همون شعر رو در برنامه آینده انشاءالله با هم تحلیل میکنیم. اینک شروع میکنیم به قرائت رباعیات استاد عمر خیام. اسرار جهان را نه تو دانی و نه من، وین حرف معما نه تو خانی و نه من. هست از پی پرده گفتگوی من و تو، چون پرده بیفتد نه تو مانی و نه من. آمد سحر این ندا ز میخانه ما، که رند خرابات و دیوانه ما. برخیز که پر کنیم پیمانه ز می، زان پیش که پر کنند پیمانه ما. چون در گذرم به باده شوید مرا، تلقین ز شراب ناب گوید مرا. خواهید به روز حشر یابید مرا، از خاک دری میکده جوید مرا. میلم به شراب ناب باشد دایم، هوشم به نی و رباب باشد دایم. گر کوزگران خاک مرا کوزه کنند، اون کوزه پر از شراب باشد دایم. Thank you.
گر گل نبود نصیب ما خار بس است، ور نور به ما نمی رسد نار بس است. گر خرقه و خانقاه و شیخی نبود، ناقوس و کلیسا و زنار بس است. گر گوهر طاعتت نسفتم هرگز، گردی گناه از چهره نرفتم هرگز. نومید نیم زبارگاهی کرمت، زیرا که یکی را دو نگفتم هرگز. گر باده خوری تو با خردمندان خور، یا با صنم لاله رخ خندان خور. بسیار مخور، ویرد مکن، فاش مساز. اندک خور و گه گه خور و باز پنهان خور. گر باده به کوه بردهی رقص کند، ناقص بود آن که باده را نقص کند. از باده مرا توبه چی می فرمایی؟ چیزی است که او تربیت شخص کند. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتم من این فلک را زمیان. و از نو فلک دیگر چنان ساختم، کازاده به کام دل رسیدی آسان. بتخانه و کعبه خانه بندگی است، ناقوس زدن ترانه بندگی است. زنار و کلیسا و تسبیح و صلیب، حقا که همه نشانه بندگی است. همیشه در نبردم چی کنم، وز کرده خیشتن به دردم چی کنم. گیرم که زی من در گذری بکرم، زین شرم که دیده چی کردم چی کنم.
با تو به خرابات همه گویم راز، بهزان که به محراب کنم بیت و نماز. ای اول و آخری خلایق همه تو، خواهی تو مرا بسوز و خواهی بنواز.